یه تمام نازکه ریاضی جایی چه مشکل داری نمیشه تمرین کن درس زدی تو چه نمانی؟ شرط ندونی؟ چاس خیلی راحت دوباره میبرم مبرن کوه؟ هنیتا برادر آباد برادر بابا راست که چی گیلو ایرو؟ پیرمبر دیگه جوونی هیچی دیاره ایرو؟ چی سید گو؟ چی هم جزه؟ چی هم؟ اینه آنسگه این نسل اینو؟ دوباره نیگه چی؟ بابا دوباره ماما چشی تمام میزنی چرت پر زیادی گوی تو بذار بدر آقا دروگان پنیل چیه؟ اینو ای گویل اینا خمیسه هم اینا خام شهریسه هم بابا من بو بریم شهری سه بوی برا بزن سی قشنگی سیمشون ایگان و هم گفتن دروی بیاده Oi? ایگام چی هفت دروزه نسیتو سه؟ چی هفت دروزه نسیتو سی اینه دروین وا این دروین؟ دروزه بچه همی سی مگو این همه چسی نزن نیه همه چه هوا خو ایتیه یا اونده هوا خوبی بیا چی گیلو بیرم؟ جان پر برو بچه هست برو بدی مردم بابا چه اتفاقی بسته بابا چی گیلو بیرم؟ ایشتا گل نه این نخمیسه ایسینه یعنی یه خیلی گوچه مرد رو ساده چی بگم؟ مردم ساده چی چه اگه چیگان؟ اوی؟ دیگه اگه چیگان؟ نکو درست نه؟ من چیگان از خیلی ازدواج کنیم درست نه؟ بیرو چیه همه چسی بازی نیست زنه دیگه مرد رو ساده چی گفتن؟ اوی؟ بو الی چی بگن؟ بو الی چی بگن دست ندید؟ اضافه که تو معتادی بخواه مامان مصرف شدی تراپی داره؟ مامان مصرف چیزی گیره وردن ایرو؟ چیزی گیره وردن؟ گوشه گل نورده چرت پر زیادی بود اوی؟ بذار داخل برا موازم جودو برا بابا چه توی اصلا ناقصه ناراحت کنی چه اتفاقی بسته من هیچی نبابی بگو من روانیه روانی هم؟ مشکل روانی داری تو؟ این رای جری زیر چرت پرتی گوی آقا اگه دارد مردم چی؟ رو سایده چی کن این گوجه چی آورده؟ ای گوی خواستی تحضینی رفتیم سیم چیو؟ تازینی رفتی سی تخفیل نوشی تازینی نگیلیسی گفتم من رو سایده چی گفتن این موقع گوجه رو من نمیرو تو اینه بشنو بیرو نه داخل بچه از بعد داری بود تو به حتی صاف حالی نی برو کنو اوی؟ برو اصاب نخونه تو برو خود از سه صاحب گیلو برده این رو سکو تو معتادی توهم میزنی چرت پرتی گوی چه گلی اصلا گلی حرف میزنی گوجه خوش پنزه چی اینه آورده؟ از قبل داشتیم تو توهم میزنی این گوجه من قدرشون تمام میزنی گوجه تازه آورده سیشا خواهی چی سید گو بگو چی سید گو سه؟ یه چیه که وقتی اعتماد داری از حرف میزنی چی سید گو بابا دقیقه خودشون داد بعد این هم نشون داد همین فیلم خودم نشون داد چه سر چه دی چه یه کانال تو نشون داد کانال سر ما بالا که سکو پیرمه رفت گیلو ورسی جنون خواسته گودی چه دوباره آقا دی گل چی ورسی کردی که برای گوشه مردم سر کنیم نه چی کنیم مثلا نه آقا بتل مسئله مهمه بتل بین همیرو خب بتل بره آقا مثلا نه خیلی بتل میخوام تو بشی بتل همین اصلا با تیمی بیسین تا بتل بره
ایما تیسی نیویسیم بابا بابا رنگ دوی خوشی الان سی تو نیخم ایما بقا ماما نیخم نیخم اجی ما نکنه در ایما بابا ماما نیمون بعد باید اصلا زندگی نیکنم ایما تیتی زنده نیکنی این سیو و رفت این سیو و اسی که درو کنه تو منو درو کنه درو که مردم اصلا فرض کن یه چی گل آورده سیما خود سنه من فقط به مناسبت یه مناسبتی بیا آورده سیما ما چه بابی هلا من حتما هشا گریاره یعنی خواهی ازدواج کنی هشا گریاره و شاید مثلا همینطوری سی من ناراحت من شاید خواستن دل مثلا یه چیم دل من خوش کنه اساسی مهمه چی گل یا دلتون خوش کنه زنگ دونه تو معتادی دونه من ناراحت هم یه مادر تنها منی بیاونم واسه تا بچه شاید گفته گناه داره تنها خواستن دلداری می خب من دست رو پیجام ایره گفتی من برف ایگوی بیا تا ایگو خدا چند به چند پرید من گفت ایره بیسان تو برای دستی من رد چیره ای دستی ها؟ هی پیرمه گلیاره و هی هو گلیاره و هی یه گلیاره چی بازی تو؟ آقا تلاته بسو بچه من بام بته هر داره بره گوش کن اجازه زمان چه گیره بخواه آقا هادی که بیرام یه شرای سخته خاصا فقط یه چند دلخوشی هد با به یه نیت بدی هم نوردش و پیرانه نه فقط به خاطر دیون میرو یه گناه داریم ما بیابونی درش صوت خواسته خوردن هیزون بشن نوان کل بیارسی بگم حرف نزن یه موشیده هم سه تا همین جیدو بذار نویسی بذار درو بچه نیده هنچه همیری گونده کوتی کنم گورده کنم بذار یه موادی چشید تا سر تیجی همیشه هوا خوابیه با بذار بحثی کنی بذار برم میرم معمول یارا بیچارت کنم به هیچ غلطی داری کنی سنه بنا میرم معمول یارا بیچارت ماما بابا ایسی کنی خو بابا رم معمول یارم کنه شده بابا بودم میره بیتی تا کسی لبرم مثل نیخوامه بابا ای کار نکو مردم سلام نشده چه پرت از یان نگو بذار تو آمد همه چی زنی اساسی که مهمه دستی مهمه دستید مهمه چی مامت شرایطیه دستید مهمه آقا از این ما داری خواه با زندگی کنم به جهنم چی نیخواه با زندگی کنم جمع کو بوده برم بخونی که من رفت نیست بچه ما بوم جمع کو برم به چیلت اگه بخوای ما نکنیم داری ما با تو نیویسیم بابا ما نیمونیم نیترین شکایت که بشتونیم شو ایتریم وقتی ما موانعات سپنانه شده این که ما نیمونیم بابا با معمول یارم این سده ده نیترم میترم بابا خیلی چیزی خیلی کار کنی حق ناری معمول برای برداری بیاری چیزه؟ هر چه نم بیاری خوش دونه چی مامت شرایطیه هیچ وقت ما نکنیم در میکل باشه اگه چیو بذار برم از جهنم خبره برم روانی مشکل روانی داری تو ما نکنه واقعا خواهی کار کنه چرت پرتی که ماما واقعا تری کار کنه خسانت کل ببنام شه خسانت کل ببنام شه ما هیچ غلط میتره کنه ما همه قانون هم چی بیا نیگوی شامنی شرایط صبحی بار خبرن کورمنی شد خب وقتی سند ماشی سند خونه به نامش بود تری کار کنه سند ای کل ببنام شه خو میتره مامان زر علی چی زن بیا بتنه را عنك شامنی چیکار کنیم دروغ سند برم شی ماما اوسو به نظر تو مثلا یه چون مواد مصرفی کنه اوسو تو قانون حقیده به هو ماما قانون فش نکنه چه یه چه مشکلی داره اگه سند هونه مالیه نه باشه لا ببینی اونی حقیده چی من به تو شرایطیه منی شو منی بارون مثلا یا بود زنده ای کل بره خواهد تو خواهی من بسونم منی سرما منی شو منی پرتیگو باید رفتی پیش حرزی تو قضا راست کنم ماما چه خبره بده دیگه مردم روستا گفتن ممی پیرمرد و یه جوانی هر و گلیاره سی تو من تا هیچی دخالت نکن تو چرت پرت دیگه من دختر نبرم هر وقت بیکار زندگی دارم
اما شادم مأمور از قبل زنج هستی آمان دروی کنی تحفین باوری کنی ما دروی کنی پلیس هم سری یا ما بعیدشتی شاید زنج ماموره. میشه درس داد بدش کن جاری کلبه و موسیه مثل ده پاهه میشه آواره مونیم ماما. میتره ماما همچین کاری کنی بیادر دوباره اومد اما یعنی یه خواب چه ها؟ مادی گفتم ما حرفم باور بچردی ماما مثل پلیس آورده فکر معمول بیارم معمول نیرو سلام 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 برداشتنه آقای خالدی بله همون یا آقا شکایت چرده چه علت آقا دی من سلام نام نی خب نمیتونی چه ربطی داره آقا بگم دیگه باز زندگی کنم من از دیگه نمیرم آقا زام که برای نمیخوام اومد گفتم نه بس یا ما میریم خودت رو راجع من گفتم بیا ولی به شرطش ترج کنی گفتم همین رو گفتیم دیگه خواهم برم چمپ میخوام من چمپ گفتم ای برم چمپ ترج کن بیا سر زنده ایمون تو گفتی چه؟ خب ما ترج شدیم چطور ترج کنی تو؟ آقا ترج شدیم آقا اله چی بود دیگه ترج کرده بود هیچ وقت میای ما ایسانی کل برم ما بسونی یه چطور رفتن سوریه بابا چلت چه چرت پرتی کن این کلبه الان کیه؟ به نامنه بنام یه نه کلبه به نام تنه؟ به نامنه خب بنام میشه چه؟ به نامنه چه؟ آقا دنیا خواهی چه نیست خزالت نه خزالت نیچه چیه من خیلی سرمت نیده خود خزالت نیچه خودی گو آقا برم چمپ نمیخوام رو آقا نمیخوام بدویست نمیخوام بدویست وقتی مواد مصرفی کنی بس تو بلوم به بتیلوم بیستی بگم یا بس نکنی خزالت چه عشقال چه صافت بچه روی ایرو علیش هم از این نمیره نیستین مالا تلاق نسیمه یه چرت پرتی گو توهم میزنه ما طلاق نساییم 10 نفر من گل دانشه یه رو پیرمردی ها یه رو آگلیده یه رو آگلیده دیگه نه مناسبت داشتم صدا داشته که نه دروی گویی معلوم روزایی که آقا هر یه چی آگلیده ما دنی خونتون با زندگی کنیم نشی بخری دوست دارم با تو زندگی کنم دهون شده اون بعد بیاسن بعد بیازن کنه چی سرت بیا ماما لطفا کنی بچه رو حق نوری بدی با ایما با تو نیه نیه ما دست خودش نیه نیه با تو نیه نیه شکایت کنم فرمازه معذرم شما ما خیلی بابا مامانی مو زندگی عابد موسوی بله سند و نام تنه درسته ولی خب این خانم زینت اینه به چل تنه تلاخ این نکنی درسی چه بچه من نه ولی به خانه با برات اون از یه تون چه گیری آره چم نو فلان کنی آقا نمیتونم باز ما زندگی بدون بزیرم هیچ جانی را
من بدون بسیلم هیچ جا نیرم. تو بچه نیتری به خانم برسونید. سیسه اول باید شکایت کنید، بعد اول با هزانت کنید. شما نیترین آیا آبر بله. بچه‌لم که نیتری همین علاوه زورش بسونید. اول با شکایت کنید، بعد بچه خوشو بار راضی بود. هست بابا تیمینی هستی؟ نه. تا فعلا طلاق نسینه. خب شما نیترین بچه مجبور به این کار کنید. هر موقع جواب ببینید بعد قانون با تصمیم بگیره. حالا بچه تیمی هستی تو هیچ جا سرکنار نیرم. معذور سکن این کلبه خام زحمتشم هم خام هم بسیلم. بگه خب تو هم هیچ کاری نکردی. این ما زحمتشی. کارم خوا نکردی. اینم کمش بیننده درست کردی. راست هم من قانونی هیچ گفتم جا اینا نیرم. هرچی درسته قانونی درسته ولی خیلی زحمت چشیه هم باید انصاف بگیرید. اگر کمکت بیه یا هرچی حالا زنده زناشوی خودتونه باید کنار بیه. نه اذیت کنه نی خانده با زندگی کنه هر روح گلی یا رقم بده برا لا تبس رو ازدواج برا بچه خیز برم با چی ازدواج کنم؟ پیرمه تو منحرفی. تو روانی باش که روانی داری. تو با چی خواهم مایه بوزن که طلاق نسه و ازدواج کنی. دیسه چرت پرتی گوی. ای گوجل چه نه گوجل که پشت منظره خب چه ربطی داره؟ تو چه ربطی داری به چی که مثلا میقدر کثافت آشغال بیشورم که بیام هرچه از راه برسیم بهش بگم ها خواهم ازدواج کنم چه ازدواجی؟ نه سی گفتی بیلش که بعد طلاق شما آبه باید ازدواج کنم ما پیرمه خاطری از زنده سید مهمی نیرفتی سراغ مواد الان یه خامله سرزنش من کنی مواد نچشیم نیچشی قطعی چشی حالا خیلی چیگی من خیلی ببره آقا بیا بره سکو خود با بیا بره خود با بیا بره اکنید خود با بیا بره اکنید تو با بره مثلا خان کرد مدر جناب سرکار تو سه رفتارش کن این خامله سلمم نه آواره کنی با بچه رو آقا بسیرام نیان بچه هم دیده نیاسته اسما وای من باید این سرمایه میرین و ببرک با طوری نی ولی ما با مامان میموری. وای یه خزنی میرین شو نه با مامان میموریم ما. هم تاها. حالا اگه خیلی تا هم بپرسیم ولی ما حتما با مامان میمیرم. آها زحمت بچشی کلبره درست کنی آقا بیا. بیا کلبره به ما برسون با مامانی خواب رفت خیلی تمیسی آخه چی با مامان تبریک کو گوش زه ها رای مغز وسیله خوندی شوسه شوده یا خلاصه کن رفت مامور آورده خواه کلبره مامور برسونه دی خیلی چی کنی با میه یا با یه با مو ای باشم بابا مشکلی نیستی؟ ندارم خب بینی خشیگی نیا ولی آرتا خود زبونش باز نبابی ولی آرتا نمیتری به من برسون هوا خیلی سرده استودت که این نکنیه در آقا بچه میگم آقا مرین آقا خشته نخواب بره ازوری باید کنار بیاین وقتی مواد مصرف بکنی بچه چطور تو اعتماد کرده تو بیست مده مواد مصرف اومه بچه با کشتی مثلا مواد مصرف اومه بچه با کشتی آقا من اصلا مواد مصرف نکنم تو چیزی مثل سیگار فقط چشون خب پشت کلبه فیلم تمیز آقا جناب سرکار فیلمش هم هست چی رفته مواد سفید چشی آقا میگه با اشتباه چه اون دنی که ده اشتباه تو چاری کن الان تبرها میزنیم تا هر وقت هوا سرده یه دو جوامه سردمه گسنمه تشنمه تا هوا خوبی ماموریت داری و ریمان داری کلا بینیه در اذیت کنی رو خامونه چند فلان کنی تو بابره هیچ جانی رم هیچ جانی رم یعنی چی جانی رم این کلبه زحمت چشیام درست اشردم خب بچه رم زلیل و بیم حالا خیلی نکنیه در هیچ جانی رم ناسا میتران کشه در یا نه؟ سند قانونیش به نام یقایه قانونا یقای تره حق مالکیت داره نسبت همینه قیافه من خیلی هم خوبه زن کنه اصلا نارم خب بازی چی؟ زمین با این کلبه و نام یقایه حالا ده هر روزی چه خواستین کار کنین باید بنوشتین فقط همین 4 متر منم ما آقا هادی چه زمینه داوی ما و این آقا اعتماد چه بچه یه عالم و بیه بچه یه دم سمت مواد نیره به خاطر همیه چون یه ورجش نیست سنده زمینامیو اگر بدونست این چه صافت آشغال دو برای سراغ مواد هیچ وقت سنده نی زمینامیو زر نزن خب زر نزن خفه بود نزن زن کنه زن که برن زن که چی برن کردی؟ بدی چی کردی؟ چی بینه مردم روزهای گنچه دست از زیده تا زن بچردی چیز مردم حفل زینی
چه ربطی داره؟ چه ربطی داره؟ آن فیلم دیگه. وقتی رستوران من ممکنه 10 نفر بیان به یه زن جوونم ممکنه 10 نفر بیان بگه آقا میخوایم با تو ازدواج کنیم چه ربطی داره؟ چه ربطی داره؟ بعد مثلشون مثلا نمیام. اینقدر بی‌شرف کثافت نیستم که مثلا طلاق نسونم ولی برم ازدواج کنم. من همچین چیزی به عنوان دینی ما مثل سر دنیارم. وجود زن داره. زن کبرا اوسیده اوزنارم. زن تبرها میزنی زن کن. خاطر دار نکنید دار تو نکنید باید بری نما. برم معتاد عباس آقا زن که ببره نیخوای دار بیسی. نکنید نه ریتمیز رو حرف بزنی ها زن که ببره نیخوای بیسی. زن که ببره. یه جانی را اگه چیو وای. خب خیلی چی کنی؟ دوست تو انسانیت نوری آقا انسانیت دارون تنم نزیاد چی بخوام بومه چند ربنه ده باید بسیم به چند چند زدی ترس به زندان کنی. کردی. تا وقتی ترس نکنی حق نوری پاتا منیم نی کلبه فهمی؟ فهمی؟ نام خمه آقا نیخوام بیسی. کلبه من ابتدی تصد چه کاره ای؟ صحابی کلبی هم آقا نیخوای بیسی. آقا برم زاخری تو بنام برم اینو بینی سرما همه چه؟ زن که نیخوای بیسی. همین چه سقیدش به نام نیو خب بنام حقاب برم زندگی ولی کنم. سرده سخت ناره مثل شما برف بارون زندگی کنم چون من برفی دادن دیگه بیام کنم چم کافه چران هم بچردی آه هیچ کنی تو جانی را آه بیو برم آقا نیخوام بسیرم میخوام آقا بیو برم بچه هاتت نیوسه بچه نبکشی ها؟ تو موادی کشی حال دست خود نیسته روانیه مشکل روانی داری هم واقعا سیگار کشانی داری بیو زن بقا فکرم نیخوای به قیافت به حفظ دین معلومه حالا سی و مشکل مواد چند تری شکایت کنی ولی قانونا ایجا مالی آقایه من سعی چشم آه تری شکایت کنی موقعی که اطلاق برسونی شاید قانونا حق بنو و تو ولی الان یه آقایی که تو شکایت تکنم پیش که همیشه راحت آزادانه جردیسی خود به عشق حالی کنیمینی کلبه ایله متی چنا حالا هیچ کنی آقا زن خود را بسیرم نیام باد بچه با میان ماماتی خیلی چی کنی؟ مامان باتیم با من دوانتیم با این رین هرچی بود در هر شرایطی بود با مامان میرم بابا رم خب من ازدواج کنم یه مادر خویاران چه مثلا دواسته ای میشونه خاک کار چند بسرت تو چی شکن و تو بدبخت بیچاره دادو خدای احترام بسونم تو یه معتادی هیچ تا زنیه تمر برا ترچ گوست بیا زن بس چه دمه ترچ دیه بسه آقا خب بیو برم من نیخوای برای بیو برای نیخوای بیس ایگم آقا برای نیخوای بیس بیو برای نیخوای بیس مکو مکو بسکار یه دل قانون کارت اشتباهیه بیچاره مکنی نیخوای بیس خفا خیام من زنم برای نیخوای بیس ضرب دو تو بیشتره در بحث مکنی کسافت قانونا یه اقضال مالی آقایه یا با شنار بیه یا باید بره هیچ کنی نزاید دوری جانی یعنی ها تری جناب باید سرکار شنار بیه میره بردو بیسم به هم چند به چلت جناب گناه سرکار داره. سیکار جناب سرکار سیکار میره بردو بیسم به چند تو مادرش در روزه نما بیچاره آزادشی هده زوزه نمی خاک من سرت مصرف میشدم نه مصرف میشدی مصرف میشدم تو غلطی کنی. با یه هفته اینه هم تو برم جانی را زن که موردی تمرد های موردی هم میخوام خردی کنم ما پیدارا چه موقع ضعف کنم ما پیدارم جا دارم چه برم هیوی رو بخوام رو در بحث مکنی مثلا خوش وحشی رو دره من با دلسی به چله دو سوسه به چله باید وحشی رو میاد تو. نکستی که من صاحب از جناب سوانه بیام میری کشتمه خفا بود جناب سرکار تا بگو حالا ترچیفی ما چنه ترکیب حق قانونی کلبه بای آقایه یا با شنار یه جوری یا با میتونم شکایت کنم شکایت کنم بخاطر اعتیادش میتونی به خاطر اعتیادش به خاطر طلا همه چی ملیت شکایت کنی ولی ادا قانونی آقا داره هم درست کنی که تو هم مال منه استندش به نام منه حالا دفت کنید ای ترین باید چنار بین اون بسیار گناه داره می سرما جناب سرکار مثل باید چنار بیا مثل قیافش کو یه معتاده رو کوی چشی اومدی توهم میزنه یه چیز دن که بعد باید چیز دن که میگم حق نری برای داخل میگم حق نری برای داخل
کار چی جناش نبود گم گم زن نکن کو زن کو برای زن آقا من تو چند داری بود؟ نیست تنها خیلی چیزی من آواره کنی نه بابا روانی نکو خو من مشکل روانی داری از یه تون چردی و رنت گلیسه و اینا میخوام دویش یه چیو نه مالا زن نیرنج بابا من خیلی سایمای من آواره که نه ما آنه کشتی نه خبرم میخوام با دویم برم دست نزن میخوام با دویم برم بیا باشه سرمایی نمیری بیا متأثیره نیایسو میخوام با دویمو برم با سرمایی میری هیچی مونی بو هر تمام با مانی موره مدوعتی حالا چیزی چردی ما نکنه در خب باشه بابا ایشان نره ندر مامانی را چی کنه در یعنی ما نمیکنه مولتشو به گناه داره تی تو ایسو تا در بزای مانا بکشی او بچه گناه داره چرا مولتشو به هر جایی بدوری نداره نه بچه هر تیخنه خوش مشه داره برای او بچه اصلا تیت نبا ویسه او بچه فعلا با تی دویش بود نیتری چیزه؟ زفتش کنی یه سال خوده اینطوری تی میسی؟ نه ایده تای ترین چه تصمیم میشه ولی او بچه با تی دویش بود ای بو مولتشو به چند اصلا ما چی دیره ندارم سرزاش و اسما نه بتا خوش بره بتا خوش خواب بره بابا بتا بره عزیزم من نباب بابا این خوشی خواب بره دوباره صبح داستان درست کن سیما گم بتا نه. وای خصوصا مامانی بابره در ایمان بابریم ایمان مامانی موره بابا خوشی خواب بره که خواب بره ازدواج کنم چی همچین حرف بیزه مامانی سخنه کاجاری میکنه نکورو ایمان باشه ره خب بابا ایتیله به همینطوری خدا لعنتت کنه آرتان بهت خون راست آرتان تی میسی؟ آرتا نه آرتا بابا اصلا تا من دوعتی خیلی بایه بریم باتی خواهیم بریم بابا بابا ایره بوسو بای پی ام ای ازدواج که بیچاره تو کنه نه بابا مانی میخوایم بریم رکبه میخوایم بریم هر جا چه بخواه بریم کاپشانت کنه تایت بابا نیویسی من دوعتی نریم باش مامانی مونه چی کنیه در یعنی ما بابریم بابا مامانی خوش مشکل داری خامرم زربست نکنین زربست نکنین زربست نکنین برو ببین برو ببین زور احتیاج خیلی بریم خفه بود سه قیافش زونم داره حالا چی خواه کنیم مادر ما آرتانه برد تا بریم آرتان خیلی بری که در هیچ وقت هم نمیتید بابا ایشان چیه من به تیر میخوام به تیر تا بری که مامانی چی به آبی نبیاد تا چپ جوتب نمونش مولتشون نیست هر رو آقای مستوی من به تیر میخوام نریم به خوشی خوام برم خیلی خوش مشکل داره خوشی خوام برم خفه بود روانی بیمار مریض نیز مگو ایمان کنیه درها نه اون سنه باته خودی داته یه ذره انسانی هم داری خدا به اسم ما سب چه بابایی نگه بابا خدا لعنتت کنه خدا بد نگذره کپشنت کنه مامان نبودیشه؟ جان سوان سنه نیه با سرعت فعلا تیمنه تا شکایت زارنش مشخص رو من باید شوش کنیم این خمه شما بخوام بفروشیمش و نه درسته اول با قاضی حکم شبه بابا ایشان مرنگ سنجات فعلا تیمنه بابا ایران برنگ خدا لعنتت کنه تیک واسه معتاد عوضی به خدا شکایت تیکنم و ایگو به قانون ایگو که تو معتادی چه صافتی ساعت کن بسیره بتی سونا مثل بچه نوستونه چسی پنیا زور احتیاج خیلی بریم مثل بچه می نوستونه چسی پنیا بسیره بتی سونا بخی یاد دوباره پیش نکوی تا ایتر آزاد راحت زندگی کنی خب باید برم هزار تا کار دست در نکنه سند هم فعلا تیمنه تا ترکیبش مشخص رو موسه بیا با خجالت بشش بابا کار چردی بابا مامانی خوش خابره بابا اسما دیگه پوتری بابا مره
سکو جون تین مرتا بیا مامانی خاطره برد نیخوام تو وقتی ما نکنیده یعنی ما نمیخواه کنیده یعنی ما نمیکنیده من دوانتی ما نکنیده یعنی ما باید بریم بدم تو حق نداری هیچی بسیار نگو برای گمه خیلی بریم ایماده بره آسان از ساما کوشش شکایت نکنم خفه بود بی من آواره چدید ما شکایت نکنیم رو نشون می آقا پلیسن اوور گفتم بیا علش دماشی داشت گفتم بیا تا برسیم گفتم بیا بریم روا مورده و شونه نتوانم آقا رای پلیس بیاش تا بریم ما خواستم که اعتیادش اعتیادم نچینم خواستم ترش شده تومت اعتیاد میخوام اصلا فیلم مثل گوشیه حالا خوبی باسه تا به تقابل ما بود تو جا فیلمونو ندید تو جا آبی گفتم یه رای پاری دی کشم ندید باید به حیات برای نداره دایی چی خیلی باید برای نداره جای دست برای نداره هوا سرده چی کنم؟ هوا من سرده مروت تنری؟ نه حالا چه رفتی که تا آزاد شدی به تماشاگری نمیرم من وقتی جان آزاد من شدی نه اصلا نیدم بیمیم ما سردمون سرد درستی آقا بسوسی چی کسی روی میدونم نیستوس حالا این چه بزرگتره بهتره من کرم گفتم یه رای پاری کنم کشم ندیدم نه من اصلا نیدم جا بکنیم برای تو گفتیم مامان و بابا نگم بدی نداره نه حالا چیزی بهتره حالا راست وی آزاد شدی تا من کل بینه به مایسته آواره و دعوته رو بید حالا که آزاد شدی من چند پاوری شدن خدا قلب تا بیه اون ساختمون لاکسیری داره به تا بینه زندگی کنی همین ساختمون بیشتر نه خب یه اتاقشو بگوید ما کامل زندگی کنیم خدا رد نگذاره خدا لعنتت کنه چه جور مادریه یعنی چی؟ خب سیچه آمدن بردی و در چی سینه معتاده بود با ترابو مخواستم ترش کنه بابا چلیش تو من خیلی سیچه پولی دیرش چشی دیگم خود فیلم مثل گوشی خنشیده با الان چه گوشی آیگام حالا که در آب دور بینالش ترش کنی حالا قبل تا ببینی زندگی کنی اصلا حالا یا آشونه اصلا روتونی خدایا چی بره هر جا بره بره نیوش خدا لعنتت کنه بدین رات نکشی خدا بعد نگذاری رات نکشی بره من اگرنو ما آب کو یه رفت انسانیت داری نکرد انسانیت داری نخود رو از تو متای دای چی خدا بعد نگذاری بره رات نکشی زای دانش داشت دایری نیست بره دانیا نه خیلی نشستی رهلمانی راتونو بنا این ساختمون خیلی چاش ساختونه خان خومونیت میشین بچه تو یه ذره جا نیستی من بستی نه بچه نفانی که نمیرم اصلا یه کارا بیره همین ساختونه فنار اصلا راتونه براتون چی بره رسیده بس کرم دروسی تو نه نشستی نالش چیزی نیست اصلا ما بیایم میرو بلا میخوام راتون چی بره نبیاد جنا خدا لعنتت کنه راتون چی بره دایره پیر نزن یا اندانکی پیر بزنیم ندارم خدا جواب پیده باشد خدا جواب نید ولی ساراتون چیزی کراش لاشه خدا
خوشیم زبان خبره خدا لعنت خجور مادریه که من کور ما بچی نشناسیم نروستا ابرای کورو اینه نه و دردش را نیخور هیچ وقت همیشه هم میتونه بدجنس لا تسكني بنفسي شو كبرى يا سلام كبرى فقط آرتاک نداریم مادرت ولی من تا بزرگتری آرتا خیلی کچیکیه يعني فقط پوتیلر میکنیم پوتیلتون هم نوردین سرمایه یخ بزنین طبعا من بالا شافني خدا یا خود کمک از همون ساعتی که زمینم یخ داریم بریم به روستا ایهونی علی گوش که راهمونیه مامان ساکت جمع میشینیم سابقا چه من درد من یا خود که بجم کن سالی میره برای منه هونی هموزینه آن پیرزن چی جوش منم بود یک کردش وحشیه توی چردان استراحت چند زور در بزنیم مسیر اشفت خیلی دیره یه شولی تیمونه بالا اول بریم روستا بجردیم منیم کسی جاوا موده اون شانه سر کنیم خیلی سرده آشان همه خوری مامان صبح بریم بولتین جلا و اینجا هم بیاریم هلا اصلا نلیش بود نیم نکنیم پامون یا دو سال مدرسه موتاها هم مرنن هلا صبح نیره مدرسه تعطیله ولی بعد مامان سب کن بابا یه جایی پیدا کنیم او سخه میره میارمش ها نه مامان شویه خطرناک بریم رو میشم اما بیا برو اول بریم اون شان یه جای سر کنیم تا من حساب چی کنیم من نلیش پوتیله ها پوتیله که ما تو پوتیله که نجه ماما و او طرف بریم و او طرف Tamam derdi tamam.
تا بیا بی باش بیا نزدیک نه ولش کن خیلی خونش قشنگه. به طرف رنج چند سفتاره بود طبعا دومم چند دومم ترچه نزدیک طول جان دارید امشب جاوی ما بینیم و خمتیرم آواریم خوب زانوری مثلا بمیرم معتاده بوده ایمان همه تو شده بچه تو ما خوب زانوری یعنی هیچ جانوری؟ نه یه اون شوچه هوا خیلی سرده به کسی رو دارم نه فقط که اون خالص باش بستن
ما خیلی جایی نداریم بگه آواره این همین انشاءالله دازدیم خیلی ما زانوریم ما قدری میرم میریم ما شرمم خدا سکنیم ها نظرت سکنیم سکو هني رزايني ها انا كبري اولو اجيب اجازه بلا مو بيتي او شو انا بيتي نكمل تاني بقى بس شدیم که رضا همه خجالتی خوش رد لزوم مثلا تاری هم ناش وقتی که آب دیمانه کنیم و در پرای صورت کنیم مامانی بابا انا موادی نشده انده ایتونه نبی اصلا حالا به داخل رو جمع کنید بشینید فعلا تو رو جمع کنید یه چویی کلبتون چوبی کلبتون شیرین بخور به این جایی چند تا رفتیم اجازه نمیده بشینید فعلا بشینید تا چوی کارو غذا خوردیم نه ولی هیچ چیز نخورد آتن تعذیب شد
ما هم خونه زاره خونه زاره صاحب خونه خیلی جدیده صاحب خونه ما ولش کن کارش نشته بود دستت نیم مردم خراب من تو چند بار من به کار کردم حالا لطفی چه تو میچردی هیچ وقت فراموش نکنم که من زاده آوردی الان از توی بخوریم کاملا ما میرم خیلی بد اخلاق و سختی رسی الان نرسه کاری درو کن شو بیسید ولی حسابیان نیده توری همین اجازه نیده من با خاطر چی گم بچه گناه دارم این سرما خورین مریضی توری مشو نیده بگذارمید دامنه چند جا هم رفتیم همین اشکنیه میرم خیلی سخت اخلاق میدیم اجازه نیست شما جا خون بیبین داشتم توی تا مدتی میره بود شوی بخواد بچه خواه بچه بازی آرتا بیا عزیزم بیا آرتا تا غذا چند برنامه شدی اصلا میرم مجبور دیگه سخته کلبه که درست کردیم یه آقایی که دارم کلبه از یه نامش سیگه و دوباره شروع چه مواد چشیان دوباره ما چشیم یه چند روز خانه بیش ایما صحیح بکنه هم هر وقت برف و بار میمن ایما ایگه بیان تا بیان داخل و هم بیان تا وای سیگهیمش بشی بکنیم تا بریم ترچه قبول نشد بس هم تا رفت همی مردم استابش گفتن زینتها ازدواج کنیم تو در مطال داریم حالا بحث شده سند کلبه ولی خلاطه خوش نیست چون معمول رو ببین معمول به تا تشریف مشخصه بود ولی حالا تا تشریف مشخصه بود نمیتونه آواره درستی بود رو میکنم خطور زندگی بهتر انشالله دست خوش جان نیست که جان نیست یعنی آدم بدی نیست خوب ولی خدا مواد چشه طوری آرتا مواد نابود بفرما خود شروع کن بخواب خودش
آرتا اسم نزن. زابیان میخوایی؟ نه مردا چه اتخابشون نکنه. آرتا شیطونه. بیا دیش نده. بیا بایی برو. بریم آبیارش رو کنم؟ سوسی آرتا دست نزن. آرتا بشین دم مالی بشین خیلی ممنون باشه. آرتا گشنته؟ آرتا می بخوری؟ مانش بده؟ آرتا غذا نخوردی؟ دلم سینی سوزه. خب دلم نیست. مشکلی نداری. بریم موبایل رو آرتا لا شو نایری برسیم تا بریم صبح خمرین کنیم جایی بریم. میره اخلاق ما در اخلاق ده که خوبی مدتی تا بخواستیم روی ترتیب روشن و بی ترتیب کرده همین تمونی هستیم الله خمام میرم خیلی بد اخلاق هستیم رفتیم بریم. راستی من رفتیم ولی اجازه نه. من رولی نامدارم به ساختمون قشنگی داشت. بگم فقط این ساختمون رو ترش کنیم. هرچی به چه عجیبی برسیم به بعد نفسی نویش هم نسودی به چه کچی دارم نداری صوتی ها. آبده بردم بستم به چم. من آزادش خوش آورده شده. مجموع خیالت راحت تا بیگه ها. نوش شدیم سرما زمستون